سلام، به کانال آینه عبرت خوش اومدید. داستان عاشقانه امروز رو از زبان خود سعید بازگو میکنم. وقتی 20 سالم بود، همون روزهایی که همه چیز طعم تازه‌ای داشت و به معنای واقعی جوان هستی، واسه اولین بار گلوم پیش یکی گیر کرد. از اون عشقای اساطیری. عاشق زیباترین دختر دانشکده شدم. سلطان دلبری و غرور بود. انقدر خوشگل بود که تقریباً همه دانشکده بهش پیشنهاد داده بودن و اونم همه رو از دم رد کرده بود. حتی یه بار یکی از استادا بهش پیشنهاد ازدواج داد. میدونی اون چطوری جوابشو داد؟ یه پوزخند بهش زد و رفت. آخه پوزخندم شد جواب. استادم اون ترم از لجش هممونو مردود کرد. اما خب من فکر میکردم یه جورایی بهم علاقه داره. گاهی وقتا وسط کلاس حس میکردم داره منو یواشکی دید میزنه، ولی تا برمیگشتم داشت تخته رو نگاه میکرد و با دوستش ریز ریز میخندید. توی اون مدتی که هم کلاسی بودیم من حتی یک کلمه هم نتونسته بودم باش صحبت کنم. تا اینکه یه روز وقتی که داشتم بازیگرای تئاتر جدیدم باغ آلبالو اثر چخوف رو انتخاب میکردم، به سرم زد که اونم توی تئاترم بازی کنه. البته من هیچ وقت از هنرم سوء استفاده نمی کردم و این کار رو برخلاف اخلاق مداری یک هنرمند می دونستم. ولی می تونستم به هوای تئاتر حداقل کمی باش حرف بزنم. با اینکه حدس می زدم شاید کنفشم و به یه پوزخند قناعت کنه، ولی رفتم پیشش و قضیه رو واسش گفتم. اونم رو کرد بهم و گفت واقعاً؟ باغ آلبالو؟ نقش مادام رانوسکی؟ گفتم نه، نقش آنیا، دختر مادام رانوسکی. گفت ولی من مادام رانوسکی رو خیلی دوست دارم. گفتم باشه، مادام رانوسکی تو. فقط بیا. خلاصه بهترین روزای زندگی من شروع شد. صبحها به شوق دیدنش از خواب بیدار می شدم. عطر می زدم، کلی به خودم می رسیدم. سرخوش بودم. توی پلاتو ساعتها بهش خیره می موندم و در آخر تمرین تئاتر گفتگوهای دلپذیری بین ما شکل می گرفت. کاش اون روزا تموم نمی شد، چون زمان تکرار شدنی نیست. دیگه هیچ وقت یه جوان 20 ساله نمیشم. فقط میتونم آرزو کنم خواب اون روزا رو ببینم. تئاتر باغ آلبالوی من به بهترین شکل با بازی اون دختر زیبا اجرا شد و تراژدیک ترین اثر واسه من رقم خورد، چون روز قبل از اجرا وقتی داشتیم مهمانای ویژه رو دعوت میکردیم از من خواست تا واسه نامزدش اون جلوی صندلی رزرو کنم. از اون روز به بعد من دیگه یه جوان 20 ساله نبودم. 20 سالگی خیلی زود گذره و بعد از اون دیگه چیزی واسه تازگی نداره. امیدوارم از این داستانم لذت برده باشید. حتما نظرتو برام کامنت کن و اگه دوست داری داستان بعدی داستان تو باشه از طریق تلگرام با من در تماس باش.